بیت کوین به ریزش خود ادامه داره است. قیمت‌های پایین داره ما میتونیم که ببینیم. اولین جایی که میتونه برای ما امکان خرید خوب بده و منطقی خوب است برای خرید میتونه قیمت‌های 39000 تا 40000 دلار آمریکایی باشه که ما فاصله چند درصدی داریم تا اونجا. 40% دیگه اگر بازار پایین بیاید میتونیم که قیمت 40000 دلار آمریکایی رو ببینیم. و آیا قیمت 40000 نقطه آخر است که بازار اونجا باید تثبیت بکنه و قیمت بلندتر بره، یا اینکه بازار میتونه اول از اینکه بیاید 40000 بتونه بلند بره و یا پول که بازار نزولی خود بزنه و بعدش بره رو با پایین؟ ببین اینجا دو سناریو وجود داره. ما فعلا در وسط یک روند قرار داریم. روندم که نزولی شده و سقف‌های پوینتر را که در ویدیوی قبلی برای شما گفتم اگر این کفایی که هسته با پایین شکستانده شوه، ما میتونیم که انتظار از این را داشته باشیم. قیمت‌های پوینتر را میتونیم ببینیم. میتونه که بازار از اینجا پول بک بزنه به کدام قیمت‌ها؟ به قیمت‌های 79000 80000 یا نهایتش اینجا گپ معاملاتی که ساخته برای خدا پر بسازه و بعدش از اینجا شروع بکنه بر ریزش. چرا اینجا بر ریزش شروع بکنه؟ یک، از دفعات قبل بازار داشته یک گپ CME داشته و بعدش اینجا منطقه تقاضا شده که 3 بار بازار رو به بالا پرتاب شده، قیمت رو به بالا رفته و بعدش دوباره وقتی قیمت اینجا میرسه بعدش دوباره هم بازار رو به بالا رفته که چند درصد قیمت به بالا رفته از این منطقه. بازار تونسته که 20% بلندتر بره از این منطقه‌ای که گپ معاملاتی داشته و بعدش اینجا گپ معاملاتی دوباره شروع شده. حالا دلیل ما از بازاری است ای که چندین بار بازار در این سطح واکنش نشان داده. اولا اینجا بوده منطقه تقاضا بوده که بازار هر باری می آمده از اینجا شروع میکنه رو بالا رفتن، بعدش بازم منطقه تقاضا بوده ولی قیمت رفته بالا، نتونسته که تثبیت بکنه و نتونسته که ایتیچ جدید بزنه یا حتی بتونه قیمت 1,100,000 11000 ببینه. اینجا رو شکستانه رو به پوینت و اینجا گپ معاملاتی برای خود ثبت کرده. حالا اگر بریم ببینیم افراد زیادی هست که اینجا خریدن، اینجا خریدن، اینجا خریدن و اینجا خریدن. شاید اوردرهای بسیار زیاد وجود داشته باشه و اینجا اینا به ضرر رفتن. یعنی که قیمت حالا فرض بکنید اینجا بلند رفته بود 30%، 40%، 50% نفروخته بودن. اینجا خریدن به امید از اینکه قیمت میره که 10000 به مثل خودم نشد و همه ارزا پس دوباره پایین آمد و همه در ضرر هستن. حالا بسیاری از تریدرها و کسایی که اسپات خریدن منتظر هستن که قیمت پس دوباره و قیمتی که خریدن بیایه تا اینکه سر به سر از بازار خارج شون. وقتی زمان بازار نزولی میشه و یک منطقه خراب میخری، قیمت دوباره به قیمتی که خریده بودی میرسه، بهترین استراتژی است که سیو سود بکنی و مو پول را که وارد کرده بودی را پس دوباره از بازار خارج بدی. به خاطر قیمت ها میتونه پوینتر بیای و زمانی قیمت ها پوینتر بیای میتونی که دوباره رینوستش بکنی. حالا فرض بکنید که اینجا قیمت بتونه برسه از این منطقه از کف قبلی خود تا اینجا 36% بازار نیاز داره که بالا بره و تا فعلا تا قیمتی که فعلی هست 14% بالا رفته، تا دیروز 21% بالا رفته بود که میتونه از منطقه که فعلی وجود داره تا به اینجا بتونه که تا 20% دیگه هم بالا بره. حالا تا این فریم اگه من 4 ساعته بکنم اینجا بازی بازار است که چه وقت بازار باز شده و بسته شده و اگر من نظر به پول بک 50% از این منطقه بگیرم که حالا مثلا فرض بکن پول بک 50% از منطقه افت بگیرم که قیمت میتونه به اینجا با این قیمتش 68900 از اینجا واکنش شما تا به قیمت بالاتر بره ببینه. اگر قیمت بالاتر از این منطقه نبینه و نره به طرف 82000 80000 دلار آمریکایی، احتمال زیاد میره که بازار دیگه هم ریزشی شوه و قیمت‌های دیگه هم ببینه و مردم در ترس بیشتر وارد شوند و بتونه قیمت مثلا 39000 40000 ببینه. یا اگر 39000 40000 نرسه میتونه که قیمت همچون 52000 در بار اول ببینه و اینجا تثبیت بکنه که میخواد پایین بره یا میخواد از اینجا شروع کنه بالا رفتن که قیمت‌های 54000 و 55000 تا قیمت 49000 و 50000 مناطق خرید برای بیت کوین می باشه. آیا خودم میخرم این مناطق؟ بدون شک میخوایم در اون مناطق بخرم به خاطر که یک پلی که حالا به نظر من منطقه خوب برای خرید است اونجا می باشه و یکی دیگه هم که اگر زیادتر پایین بره میتونم که بیشتر بخرم. نزدیک اگر ببینیم روندش تا این فریم هفته‌وار نزولی رقم است ولی یا مثل بیت کوین وضعیتش خراب نیستن. هفته گذشته پایین رفته ولی پس دوباره خود جمع کرده. S&P 500 ببینیم روندش اوکی است، رو به بالا روان است. طلا را ببینیم روندش یک هفته البته نزولی بوده، یک هفته دیگه پس دوباره جمع کرده خود. فقط بیت کوین به حالت است. به این معنی است که اینجا فروختن به خاطر از اینکه مردم هم ضرر بکنه و ما و تو ریتیل تریدرها یا پولای خود از دست بدیم. بازار S&P، بازار نزدق، بازار طلا همه ایشان نرمال است. به این اندازه پایین نرفتن، به این اندازه که بیت کوین پایین آمده است.
و به این مناسبت که اگر هر منفی دیگه ما میبینیم برای ما فرصت خوب خرید خواهد بود. و ایدم نمیتونم براتون بگم که بازار سعودی ما داریم، بازار نزولی داریم فعلا. میتونه که بازار از این که در حالتش خرابتر شود. خرابترین حالتایی است که قیمت بتونه پایینتر از 30,000 دلار آمریکایی برسه و قیمت های 20,000 و 22,000 دلار آمریکایی رو ببینه. آیا یک چیز ناممکن است؟ نه خیر، ممکن است. آیا یک چیزی است که امکان زیاد داره؟ نه خیر، امکان زیاد هم نداره. چرا؟ به خاطر که فعلا نظر به سابقه فرق میکنه. فعلا ما ETF ها رو داریم، فعلا ما هولدرهای بزرگ بیت کوین داریم که اونا اجازه نمیتونن کار شوه به این اندازه. حالا اگر گیریم که اونا هم فروختن و اونا هم اجازه دادن که کار شوه، ریتیل تریدرها، کسایی که در بازار همیشه وقت زنده بودن و خریدار بیت کوین بودن و بیت کوین باور داشتن، اونا دست به خرید میزنن و اونا میخرن، از جمله خودم. البته قیمت بیت کوین پوینتر از 40 دلار آمریکایی بیام، من دار و ندار خودم میفروشم و کلش بیت کوین میخرم و مطمئن میباشم که بعد از او همه چیز سبز میشه و بعد از او یک پول خوب دیگه هم برای خود میتونم که جور بکنم. این نمی است ریسک، این نمی است چیزی که ما میتونیم دنبالش بریم. حالا اگر اتریوم ما دنبال بکنیم، اتریوم اگه ببینیم همچنان مثل بیت کوین روندش نزولی، ولی یک چیز همیشه وقت مطمئن باشین، قیمت یک ارز زمانی که به این شکل بلند میره ما یک پول بک می داشته باشیم، به این شکل بلند میره پول بک می داشته باشیم، به این شکل بلند میره ما پول بک می داشته باشیم و فعلا به این شکل پایین میره ما یک پول بک می داشته باشیم. اینجا یک پول بک داشتیم چند درصدی؟ 30%. از اینجا تا به اینجا مثلا 30% دیگه پول بک تقریبا زده و هنوز هم امکان داره که زیادتر بره. یا اینکه قیمت‌های بتونن 2600 2700 دلار آمریکایی رو ببینیم. از اینجا تا 2600 50% میتونه که بازار رشد بکنه. این گینایی که ما شما میبینیم میتونیم که بگیریمش. یا تا فیوچرز صرافی‌های مختلف برای شما خدمات میتونه، از جمله بایننس، KCX، وکس، هر کدامش که بخواین لینکش دیسکریپشن برین ثبت نام بکنین. اونجا میتونین که فیوچرز باز بکنین با پول کمتر، با لورج کمتر تا اینکه دستتون بچسبه به داخل مارکت و بتونین که از این درست استفاده بکنین از فیوچرز. البته این که مثلا نه که با تمام پول خود ترید بکنین، با یک مقدار از پول کمترین مقدار پول تا میتونی که ترید بکنی و بعدش اگر بتونی پول از اون پولا سود بگیری میتونی فایده های از اون بالای اسپات به ترید بکنی. یعنی که فرق 100 دلار دوری از 100 دلار در ظرف یک ماه میسازی 200 دلار 150 دلار 50 دلار فایده سود یا سود منطقی نت است، نت است برای شما میتونید برین بالای اتریوم یا بالای بیت کوین سرمایه گذاری بلند مدت بکنین. هر قدر عاید که از فیوچرز میکنین برین داخل اسپات برای بلند مدت خود بخرین. اگر زمانی که از ضرر میکنین داخل فیوچرز که فایده های اسپات و سودایی که ماها از اسپات گرفتین برای شما یک درد را علاج بکنه، چون پولای زیاد در داخل فیوچرز از دست شاید بدین. و اگر همی که فیوچرز دوستان دارین اسپات برای کسایی که تجربه ندارن اسپات و کسایی که تجربه دارن فیوچرز میتونن قیمت های 2600 2700 که اینجا برای شما رسم کردگی هستم، اینجا میتونن مناطق فروش دوباره اتریوم باشه که اتریوم از این منطقه بتونه رشد بکنه 30% دیگه و از اینجا بازار پس دوباره نزولی شه و قیمت پوینتر ببینه کجا بره 1300 1400 دلار آمریکایی اینجا ببینه و از اینجا بازار برای ما نشون میده که میخواد بالا بره یا هم که میخواد وضعیت از این کده بدتر شه و از اینجا همچنان پوینتر برای قیمت 900 700 800 پوینتر ببینیم. از اینجا بازار شروع بکنه رو بالا رفتن که من مطمئن هستم اگر قیمت پوینت به این قیمت ها برسه هیچ کس خریدار نداره و هیچ اتریوم کسی نمیخواد بخره به خاطر که همه میترسه و اینجا دقیقاً جایی است که ما و کسایی که تجربه دارن اینجا شروع میکنن به خریدن و به این باش شروع میکنن زیادتر و زیادتر تا اینکه پس دوباره به قیمت های بلندتر 5000 که افرادای نوب و جدیدای بازار که میان اینجا بتونن که برازوا بفروشن و اینجا سیو سود ما بکنیم. و اینمی دلیل است که من فعلا برای بازار هم اتریوم و هم بیت کوین برش دارم. یکی ما در بازار نزولی هستیم و در دل بازار نزولی ما میتونیم که بعض از حرکت‌های رو بالا را ما بتونیم که شکار بکنیم و از اون فایده بگیریم. اگر این که نمیتونیم از اسپات میتونیم که از فیوچرز فایده بگیریم چون بازار نزولی است. ما هر بار که سیگنال فروش میبینیم میتونیم که شورت بگیریم یا سل شورت بگیریم و بتونیم از اون فایده بکنیم. و فعلا استراتژی می است و اگر این که شما هیچ نوع حالا گیریم که هیچ نوع شما تجربه کاری ندارین داخل تریدیا، شما میتونین که برای بلند مدت مثل از اینکه 2 سال 3 سال بعدی بیت کوین بخرین تا اینکه بتونین از او فایده بگیرین. حالا شما شاید کار بکنین، شما در شرکت کار میکنین، در جای کارمند هستین یا در جای بزنس خصوصی خود دارین، وقت ندارین که به این ترید فیوچرز جا بکنین، میتونین که بدون مشکل اسپات بخرین و برای 1 سال 2 سال نگاهش بکنین. گفتم صرافی‌های مختلف وجود داره. برای اسپات بایننس بهترین است. فیوچرز ها ای که در اروپا کار نمیکنه میتونین که از KCX یا وکس استفاده کنین، لینکش در دیسکریپشن است و اونجا میتونین فیوچرز بازی کنین، اونجا میتونین که اسپات خرید بزنین و به این شکل میتونین یک استراتژی خوب برای خود جور بکنین. من مطمئن هستم که بعد از
اینقدر افته که بازار داشت، ما یک پولبک سعودی می داشته باشیم، یا امروز یا فردا یا پس فردا میتونه 30-40% برای ما فایده بده. نظر به اینکه نقصای زیاد کردیم، ولی کسایی که سر به سر میتونن خارج شون میتونن از بازار خارج شون. اگر مطمئن نیستن، اگر برای بلند مدت خریدین، اصلا براتون پیشنهاد نمیکنم که فروش بکنین. و منتظر ویدیوهای بعدی باشین. هر ویدیو، هر خبر جدید یا هر چیز بیاید ما داخل توییتر خود میگذارم. توییتر سنور 016 نوشته بکنین میاد اونجا، میتونین ما را فالو داشته باشین. خبر جدید اونجا میگذارم. و همچنین یک خبر دیگه که بسیار برای من جالب بود که از ARK یا مو کاتی وودی را گذاشته بود. اینجا بیت کوین در مقابل طلا است. کاتی وود یا امو CEO یا رئیس ARK اینوست میگه که ما بعد از اینکه رالی طلا را داریم، بیت کوین بعد از یک چند وقت استراحت قیمت بالا میره. یعنی که اول طلا رشد میکنه، چند وقت بعدش، یعنی چند ماه بعدش شروع میکنه بیت کوین به رشد کردن. مثل از این 2016 طلا اینجا رشد میکنه، بیت کوین کم تاخیر اینجا رشد میکنه. تاریخ 2016 بالا رفت و در تاریخ 2017 بیت کوین بالا رفت که 2016 لیت 2017 کلیمینگ $600 بود که بعد $20,000 آمریکایی رسید، یعنی 30% 3x بالا رفته قیمت. و بعدش میبینین گلد، میبینین که در سال اکتبر 2018، البته اینجا گلد میبینین که در سال 2018 است که بیت کوین 3 ماه بعد از اینکه در شروع 2019 که کووید آمده بود شروع کرد بالا رفتن. 3 ماه بعد از اینکه طلا بلند رفته. اینجا میتونین ببینین، اینجا میتونین که ببینینش که گلد سال 2018 یا شروع شد قیمتش رو بالا و بیت کوین 3 ماه بعدش کار انجام داد. و بعد از اینکه کووید خلاص شد نه و گلد آل تایم های خود یا ETH خود دید باز دوباره و در ماه می ادامه داد به کار خود. و در Q3 افتر که بعد از اینکه گلد به پیک خود رسید در ماه اگست، بیت کوین بعد هم خود دید، یعنی که نقطه آخر بازار نزولی خود دید و بعد از شروع کرد از $10,000 به $69,000 آمریکایی رشد کرد. بعد از اینکه طلا اینجا رشد کرد، یعنی که میگن چرا که طلای دیجیتال بیت کوین هستن و میخواد راستی که اول طلای حقیقی یا فیزیکی رو بالا میره، مارکت کپ بلند برای خود جذب میکنه و بعدش بیت کوین میره. ولی بیت کوین با کمی از تاخیر، یعنی که اول میگذاره طلا بلند بره، بعد از یک کم تاخیر باز بیت کوین بلند میره. اینجا هم بعد از کووید است، یعنی باز کرونا است، قیمت طلا اول بلند میره، بعدش چندین ماه بعد بیت کوین شروع میکنه بالا رفتن. و چارت اگر نگاه بکنین سالار پایین است و اینجا هم قیمت ها هستن که فعلا طلا رو ببینید به چه شکل بلند رفته، ولی هنوز بیت کوین بلند نرفته، هنوز بیت کوین مونده. یعنی امکان زیاد داره که در چند ماه پیش روی بیت کوین یک دفعه رشد بکنه 100%، 200%، 300% دیگه و شاید هم بلندتر از $200,000 آمریکایی یه دونه بیت کوین ما ببینیم. و از این خاطر از ریسک داره. زمانی که میخری دیگرها در ترس هستن، میتونی که از این فایده ها به دست بری و زمانی که همه گریدی هستن و همه طمعدارن، وقتی میری میخری ضرر میکنی 100% و نگاه هم کردن نمیتونی شه. البته اگر مثل تاریخ مثل قبلا این کار انجام شوه، ما میتونیم خوشبینانه در مقابل بیت کوین باشیم که میتونه بیت کوین بعد از چند ماه بعد از اینکه طلا رشد میکنه بیت کوین هم رشد بکنه. ولی همیشه وقت این قاطعیت وجود نداره که 100% این کار میشه. حالا یک احتمال است یا یک تئوری است این کار شوه. اگر دوست داشتین این ویدیو رو حتما لایک بکنین، شیر بکنین با دوستان و کسایی که میخواین اونا هم از ترید و ارز دیجیتال و از تریدینگ مستفید شوند از اخبار جدید. و تشکر از اینکه ویدیو ما را تا به حال بیننده هستین و تشکر از اینکه وقت گذاشتین به خاطر ویدیو ما. شاد و خرم و سر حال باشین. وقت شما خوش.